همه ما بر این باوریم که بالاخره یک روز یک نفر در این جهان پدیدار میشه و همه مردم رو از شر ظلم و ستم ظالمان نجات میده و عدالت رو در سراسر هستی برقرار میکنه. ما همگی به ظهور یک منجی باور داریم، منجی که هر ملتی در هر کجای دنیا اون رو با یک نام متفاوت میشناسن، ولی در اصل او یک نفر هست. بیشک همگی شما قبول دارید که ما در عصر ظهور قرار داریم و با اینکه نمیشه برای ظهور این منجی وقتی تعیین کنیم، ولی میشه صدای نزدیک شدن وقت ظهور و اومدن منجی رو بشنویم. شاید براتون عجیب باشه که بدونید از 1200 نشانه ظهور فقط 5 نشانه باقی مونده که به وقوع نپیوسته. ولی این 5 نشانه چیه؟ قبل از تماشای این ویدیو کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید و برای حمایت از ما فقط کافی است که این ویدیو رو لایک کنید و در ادامه با کانال آمازون تیوی همراه باشید. حجت ابن الحسن عسکری، امام 12 شیعیان، متولد 15 شعبان 255 هجری در سامرا و آخرین امام شیعی. حضرت مهدی پس از شهادت پدر بزرگوارشون در سن 5 سالگی به امامت رسیدن، اما به دلیل جو خفقان اون دوره و خلافت بنی عباس از همون ابتدا افراد سنگدل و ظالم که اجداد گرامی ایشون رو به شهادت رسونده بودن تا اسمی از شیعه باقی نمونه، حالا پی در پی دنبال امام مهدی علیه السلام بودن تا با به شهادت رسوندن ایشون به اهداف کثیفی که هیچ وقت عملی نشد برسن. حضرت مهدی چند روز بعد از شهادت پدرشون امام حسن عسکری علیه السلام مجبور به زندگی مخفیانه و فرار از دست دشمنان شدند و در بین شیعیانشون به طور پنهانی نائبانی گذاشتند تا خبر از احوال حضرت بیارن و پیام‌های امام رو به ملت برسونن. غیبت حضرت آغاز شده بود، ولی این غیبت صغرا نام داشت، یعنی غیبت کوتاه که فقط 69 سال طول کشید. شیعیان 12 امامی عقیده دارند در این مدت 4 نفر نائب خاص حجت ابن الحسن بودند و شیعیان از طریق اونها با امامشون در ارتباط بودند و مسائل خودشون رو از این طریق با امام زمانشون مطرح می‌کردند. اما بعد از مدتی غیبت صغرا با مرگ نائب 4م یعنی علی ابن محمد سمری پایان یافت و اون موقع بود که غیبت کبرا آغاز شد. در سال 329 هجری حضرت مهدی پایان سفارت و نمایندگی و شروع غیبت کبرای خودشون رو رسما اعلام کردند و طی نامه‌ای به علی سمری اینگونه گفتند: بسم الله الرحمن الرحیم. ای علی ابن محمد سمری، خداوند در سوی فقدان تو پاداشی بزرگ به برادرانت عطا کند. تا 6 روز دیگر از دنیا خواهی رفت. کارهایت را مرتب کن و هیچ کس را به جانشینی خود مگو. دوران غیبت کامل من فرا رسیده و من جز با اجازه خداوند متعال ظهور نخواهم کرد و ظهور من پس از گذشت مدتی طولانی و قساوت دلها و پر شدن زمین از ستم خواهد. افرادی نزد شیعیان من مدعی مشاهده من و ارتباط با من به عنوان نائب خاص من خواهند شد. آگاه باشید که هر کس پیش از خروج سفیانی و صیحه آسمانی چنین ادعایی بکند دروغگو و افترا زننده است. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. و اینگونه شد که جهان 1183 سال است که امام خود را از نزدیک ندیده و منتظر ظهور یک منجی است تا اون رو از ظلم و ستم ظالمان نجات بدهد. اما این ظهور مقدمات و علائمی داره که خود حضرت مهدی به بخشی از اون در نامه خودشون به علی ابن محمد سمری اشاره کرد. نشانه‌های ظهور به 2 دسته نشانه‌های حتمی و نشانه‌های غیر حتمی تقسیم میشه. بیاین اول از همه نشانه‌های غیر حتمی رو بررسی کنیم. همینطور که از اسم این دسته مشخصه،
الزامی در رخ دادن این نشانه ها وجود نداره و خداوند بعضی از اوقات با دعای مؤمنین و نگاه لطف و مغفرت خودش جلوی خیلی از اتفاقاتی رو که میتونه برای بشر سرانجام خوبی نداشته باشه رو میگیره و به بندگان خودش رحم میکنه. اما اجازه بدین در اینجا تعدادی از این نشانه ها که در روایات معتبر اسلامی نیز به اونها اشاره شده و ما هم امروزه این نشانه ها رو در جامعه خودمون در کل لمس میکنیم رو بررسی کنیم. در حدیثی اومده که روزی پیامبر عظیم الشأن اسلام در کنار کعبه ایستاده بودند و با غم و اندوه فراوانی در حال گریه و زاری بود. اصحاب پیامبر که نگران حال پیامبر بودند جلو رفتند و از ایشان پرسیدند که ای پیامبر چه شده که شما این گونه در حال گریستن هستید؟ پیامبر فرمودند که برای مردم آخرالزمان گریه میکنند. اصحاب گفتند مگر قرار است بر سر مردم آخرالزمان چه بیاید؟ پیامبر فرمودند که میخواهم به شما چیزهایی بگویم که باید آنها را ثبت و ضبط کنید. زمانی بر مردم میآید که از ایمان جز نامش و از اسلام جز آثارش و از قرآن جز تدریسش چیزی نمیماند. مساجدشان همچون کاخها زرق و برق دارد و درگیر تجملات هستند. در اینجا اصحاب میگویند مگر اینها بت پرست هستند؟ و پیامبر در جواب میگوید بله، آنها پول را میپرستند. و پیامبر ادامه دادند که نگه داشتن ایمان در آخرالزمان همانند نگه داشتن آتش بر کف دست است. مشروب خوردن دوباره باب می شود. تجارت و کسب و کار سخت می شود. آب آشامیدنی کم می شود و این اتفاق همین الان هم رخ داد. حتما شما هم شنیدین که تحلیلگرها عنوان کردند که جنگ جهانی سوم بر سر آب است. مردم کارهای احمقانه می کنند تا مشهور شوند. ارتفاع خانه ها زیاد می شود. میوه ها مزه کاه و سبزیجاتشان مزه آب می دهند. تجملگرایی و چشم و همچشمی زیاد می شود و مردم دوست دارند که خودنمایی کنند. پزشکان امت من چهره مردم را عوض می کنند. آنها لباس می پوشند ولی انگار لخت هستند. آنان همانند عرب جاهلیت فرزندان خود را زنده به گور می کنند. حتما با خودتون میگین که الان فرزندی زنده به گور نمیشه. درسته، ولی در جامعه امروز ما یکی از کارهایی که بسیار روتین هست و توی خیلی از کشورها در حال انجام گرفتن هست بحث سقط جنینه. کشورهای فرانسه، هند، روسیه و ژاپن برترین کشورهایی هستند که سقط جنین انجام میدن و بعضی از شرکت‌ها این جنین‌ها رو از مردم با قیمت بسیار بالایی خریداری میکنن. و یکی از شرایط خرید سقط جنین این هست که این جنین‌ها بالای 4 ماه سن داشته باشند. و این شرکت‌ها از اعضای بدن این جنین‌ها در مواد خوراکی استفاده می‌کنند. به عنوان مثال سناتور رالف شورتی در چند سال گذشته بود که طی یک بیانیه به شرکت‌های پپسی، کرافت و نستله اخطار داد و به اونها گفت که یکی از خطای تولیدیشون رو باید قطع کنند وگرنه مجبور به افشاگری میشه. بعد از اینکه این خبر پیچید و خبرنگاران کنجکاو شدن و تحقیقات خودشون رو آغاز کردند، برملا شد که این شرکت‌ها از کبد جنین‌ها در مواد اولیه محصولات غذایی خودشون استفاده می‌کردند. ولی آیا واقعاً کبد یک جنین به عنوان یک طعم دهنده میتونه اثر بخش باشه؟ به نظر میاد که دشمنان اسلام یک هدف دیگه ای رو در پیش داشتن. بعد از چند سال محققان متوجه شدند که این شرکت‌ها سعی دارن با این کار مرده‌خواری رو در بین مردم دنیا علل خصوص جوامع مسلمان باب کنند و فکر نمی‌کنم که دیگه لازم باشه از تأثیرات منفی مردارخواری بر روی یک شخص براتون حرفی بزنم. بذارین از بحث اصلی خیلی دور نشیم. حالا وقتش رسیده که بریم سراغ نشانه‌های حتمی. در روایات معتبر 5 نشانه حتمی برای ظهور امام زمان ذکر شده که هنوز هیچ کدوم به وقوع نپیوسته. از امام جعفر صادق علیه السلام نقل شده پیش از قیام قائم ما 5 علامت حتمی است. 1. خروج سفیانی. 2. خروج سید یمانی. 3. صیحه آسمانی. 4. کشته شدن نفس زکیه و 5. فرو رفتن لشکر سفیانی در سرزمین بیدا. اگر موافقین بیاین تا هر کدوم از این نشانه ها رو به اختصار با هم بررسی کنیم. اولین سوال اینه که خروج سفیانی به چه معناست و سفیانی کی؟ به باور شیعه سفیانی از نسل ابو سفیانه و در نهایت به دست حجت ابن الحسن شکست میخوره و کشته میشه. در روایات اسلامی سفیانی رو با صورتی سرخ، پوستی سفید و چشمانی زاغ توصیف کردن.
حضرت علی در ذکر خروج سفیانی می‌فرمایند سفیانی از منطقه‌ای از شهر دمشق قیام می‌کنه، از سرزمینی که به آن بیابان خشک می‌گویند. مطابق روایات آن وحشی از بیابانی به نام وادی یبس که میان مکه و شام هست با 7 نفر به منطقه درعا رفته و با قبیله بنی کلب که در منطقه درعای سوریه هست بیعت میکنه. دمشق رو تصرف میکنه و نخستین خطبش رو بر منبر دمشق میخونه و حمص و حلب و قنسرین و موصل رو میگیره و بعد از اون به بغداد حمله میکنه و 2 لشکر، یکی به کوفه و دیگری به مدینه میفرسته. گروهی از شیعیان شام از دست اون در امانه. در عراق هر کس که نامش محمد، علی، حسن، حسین، فاطمه، خدیجه، موسی، جعفر و رقیه باشه رو میکشه و برخی از عراقی ها همسایه های خودشون رو به چند دینار میفروشن و به تیغ سفیانی میسپارن. علامت دوم خروج یمانی است که برای مبارزه با سفیانی قیام میکنه. خروج یمانی احتمالاً در ماه رجب اتفاق میفته که برای پشتیبانی از اهل بیت علیه سفیانی قیام میکنه و مردم رو به حق و عدل فرا میخونه. این سپاه در عراق با سپاهی که از خراسان اومده متحد میشه. امام محمد باقر علیه السلام فرمودند که در پرچم‌ها پرچمی هدایت یافته‌تر از پرچم یمانی نیست و آن پرچم هدایت است، چون که شما را به صاحبتان دعوت میکنند. و اگر یمانی خروج کرد فروختن اسلحه حرام می شود و اگر یمانی خروج کرد به پا خیزید و به سوی او بروید که همانا پرچمش پرچم هدایت است و جایز نیست مسلمانان از او سرپیچی کنند. نشانه سوم صیحه آسمانی است و زمان دقیق این نشانه در هیچ کجا بیان نشد. صدای آسمانی در ماه رمضان که احتمالاً در سحرگاه 23 هست شنیده میشه. این صدای جبرئیل هست و در حمایت از اهل بیت محمد هست، به گونه ای که هر کس در هر کجای زمین اون رو خواهد شنید و معنی اون رو به زبان خود خواهد فهمید. احتمالاً در همان روز صدای دیگر شنیده میشه که از طرف شیطان و در حمایت از سفیانی است که سبب تردید مردم میشه. و چهارمین نشانه کشته شدن نفس زکیه است. نفس زکیه به معنی انسان بیگناهه و در روایت ها اومده که در خانه خدا یا همون مسجد الحرام و بین حجر الاسود و مقام ابراهیم به طرز فجیعی یک انسان بیگناه کشته میشه. این اتفاق هم احتمالاً در 25 ذوالحجه و احتمالاً همزمان با کشته شدن این فرد پسر عمو و دختر عموی او هم در شهر مدینه کشته میشن و جنازه اونها رو جلوی درب مسجد محمد یا مسجد النبی آویزون میکنن. و در نهایت آخرین نشانه فرو رفتن لشکر سفیانی در سرزمین بیداست. این شیطان خونخوار به اذن خدا هنگام شکست از لشکر خراسانی و یمانی و فرار به سمت مدینه به درک واصل میشه. حضرت علی ابن ابی طالب میفرمایند کمی پیش از قیام مهدی سفیانی خروج میکنند. سپس به اندازه دوران حاملگی یک زن که نزدیک به 9 ماه است حکومت میکنند. لشکریان او وارد مدینه میشوند تا اینکه به بیدا میرسند و خداوند آنان را در زمین فرو میبرد و سپس میفرمایند با انگشتان دست خود این 9 ماه را حساب کنید. در پایان این 9 ماه مهدی ما به لطف خداوند ظهور میکند و جهان را نجات میدهد. امیدواریم که همه ما توفیق خدمت کردن و سربازی آقا صاحب الزمان رو پیدا کنیم و در راه فرج ایشون قدمی برداریم. به امید روزهای روشن و برافراشته شدن پرچم حکومت امام مهدی علیه السلام. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین و برای بهتر شدن این کانال نظرات مفید خودتون رو توی قسمت کامنت بنویسید و این ویدیو رو برای دوستانتون شیر کنید. برای دیدن ویدیوهای جدید و جذابتر روی یکی از این ویدیوها کلیک کنین و برای عضو شدن به این کانال روی عکس کانال کلیک کنین. با تشکر تا ویدیویی دیگر بدرود.